بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه درس‌های قبلی خود میایم از موضوع بخش HTML، البته از بخش تگ آی فریم استفاده میکنیم. درست است؟ آی فریم در این قسمت درج کرده، سورس یا منبعش هم در این قسمت انتخاب میکنین شما. مثلا میگیم که about.html. به این اساس کنترل S یک بار بیاین در اینجا صفحه‌تان رفرش بکنین، به این اساس قرار میگیره. خب میایم بعض از اتریبیوتاش همچنان کار میکنیم که در این بخش همچنان اتریبیوت اولش که هست در اینجا شما میتونید از نگاه ود و هد ایره برش تعیین بکنید که به کدام اندازه باشه. مثلا میگیم که 600 و کنترل S یک بار صفحه را بیاین رفرش بکنین، به این اساس هم قرار میگیره. درست است؟ و باز هم در این قسمت شما میتونید که از نگاه هدش همچنان تغییرات بالایش اضافه بکنیم. درست است؟ به این شکل میگیم که تا حدود 500 باید باشه. کنترل S یک بار رفرش بکنین، به این اساس قرار میگیره. درست است؟ و بعد از او همچنان اتریبیوت بعدی که بالای آی فریم میشه استفاده بکنیم از موضوع مرجن است. درست است؟ مرجن ودش هم میگیم که باشه در این قسمت همچنان برش تعیین میکنین که تا حدود فرض مثال 50 برش میگیریم. درست است؟ و در این قسمت کنترل S و اینجا همچنان یک رفرش بکنین، ببینین به این اساس هم قرار میگیره، یعنی از دو سمتی که طرف راست و چپ است. درست؟ یا فرض مثال امیره برش میگیریم تا حدود میگیم باشه 80 تا اونجا ما تغییرات مشاهده بتونیم. درست است؟ یک رفرش بکنین به این اساس. و همچنان همین موضوع رو شما میتونین که از مرجن استفاده بکنین. مرجن از سمت یعنی از بر یا کار کردین در قسمت وایت و همچنان از نگاه درازیش کار میکنیم. درست است؟ در این قسمت همچنان شما نشته میکنین که مرجن هد در این قسمت همچنان برش میگیریم که فرض مثال تا حدود 50 و یک بار کنترل S در این قسمت هم بیاییم به این اساس ببینیم که از سمت بالا و از سمت پایان هم به این شکل قرار میگیره. و موضوع دیگهش که در این قسمت شما ببینید یعنی اسکرول میتونه میره. درست است؟ همین موضوع اسکرول همچنان شما میتونید از این اتریبیوت ها استفاده بکنید. خب در این قسمت شما درس میکنید که اسکرولینگ equal double quotation. خب در اینجا هم برش انتخاب میکنیم که اگر yes برش بگیریم. درست است؟ و باز هم در این قسمت دبل کوتیشن کنترل S یک بار صفحه را رفرش بکنیم. طبعا که هیچ کدام اتفاقی رخ نمیده اینجا. درست است؟ چون میشه که استفاده بکنین. اما باز اگر در این قسمت شما بیاین همین موضوع را برش بگین که مثلا نو. درست است؟ یعنی اسکرول در این قسمت دیگه موضوعش هدفش است که اسکرول نشه. درست است؟ یعنی کسی اسکرول کرده نتونه این موضوع را. کنترل S یک بار رفرش بکنین در این قسمت ببینید اسکرول دیگه از بین میره. آیا ما ایره میتونیم دیگه اسکرول بکنیم؟ ببینیم که طبعا ما این کارا نمیتونیم. اگر در این قسمت ایره برش میگیم که yes یعنی اسکرول شوه و اینجا همچنان از نگاه مرجن ها تمامش دیگه پاک میکنیم. کنترل S تا اونجا واضح شوه یک رفرش بکنین در این قسمت. اینجا کدام موضوع اسکرول فعلا کار نمیکنه. درست است؟ چون اینجا اگر ما برش میگیریم که ود و هدش یعنی یک اندازه کم میگیریم فرض مثال 100 و اینجا را همچنان تا حدود 100 برش انتخاب میکنیم. کنترل S و یک بار اینجا رفرش بکنیم به این شکل ببینین آل اسکرول میتونیم البته. درست است؟ یعنی 100 هم در اونجا دیگه به اندازه کوچک میشه. امیر تا حدود 300 برش انتخاب میکنیم از ود و هد. کنترل S در اینجا یک رفرش بکنیم ببینین اسکرول میتونیم. درست است؟ به این شکل. اما اگر خواسته باشیم که اسکرول در اینجا نشه باز برش میگیم که نو. کنترل S و اینجا همچنان یک رفرش میکنین در این قسمت ببینین حالا دیگه اسکرول نمیتونیم. درست است؟ به این اساس میشه که از اتریبیوت هایی که ما در بخش آی فریم داریم در اینجا هم استفاده بکنیم. درست؟ به این شکل. خب این موضوع را هم از این قسمت دوباره دلیت میکنیم یا پاک میکنیم. حالا هدف ما یک تگ جدید دیگه است. ما یک موضوعی داشتیم به نام image source. درست است؟ image source ما در این قسمت equal شود دبل کوتیشن با کدام موضوع. در اینجا شما ببینین یک تصویر داریم در اینجا فرض مثال به این شکل. یکی about است و یکی هم گالری است. درست؟ ایره اگر ما خواسته باشیم خب چون اینجا حرف P است و اکستنشنش هم GPG است. درست؟ برش میگیم P.gpg. درست است؟ به این شکل.
و باز هم کنترل اس. حال طبعا در قسمت صفحه ما اینجا قرار میگیره. حال هدف ما است وقتی که ما اگر بخوایم بالای about کلیک بکنیم، یعنی در یک تصویر است، درست بالای about میخوایم کلیک کنیم، صفحه از about بیاید، یا در قسمت گالری کلیک میکنیم، صفحه گالری برای ما چی شود؟ باز شود. اگر اینو بیایم به این شکل کار بکنیم که قبلا هم ما با شما کار کردیم، یک موضوع داشتیم، یک تگ که href، درست، و باز هم در این قسمت ایره ایکوال با کدام موضوع ربط میدین شما، درست است. ما در اینجا از قبلا یعنی دو صفحه داریم، یکی about و یکی همچنان گالری. در این قسمت میین شما موضوع انتخاب میکنین، میگیم که اولش هست مثلا به نام about، درست، .html، و باز هم در این قسمت چی میکنین؟ دبل کوتیشن به این اساس کنترل اس. یک بار در اینجا رفرش بکنید، ببینین حال به این شکل قرار میگیره، چون ما هدفم بالای about است، درست. بالای از کلیک بکنم صفحه about برای ما طبعا باز میشه، اما وقتی که بالای گالری ما میخوایم کلیک بکنم، باز موضوع گالری باز شود، چون در اینجا دیگه موضوع یعنی تمام تصویر ما به شکل لینک چی شده؟ برقرار شده. یعنی هر موضوع را ما میخوایم به شکل جداگانه اونجا ارتباط برقرار بسازیم بینشان، درست. اگر باز شما بیاین این موضوع رو پس دوباره اگر کپی بکنین، در این قسمت هم پیست بکنین و اینجا برش بگوین که مثلا موضوع بخش دیگه ما بود به نام گالری به این اساس. خب بعد از او همچنان کنترل اس و در قسمت صفحه بیاین یک بار رفرش بکنین، حال دیگه بالای about کلیک کنین، ببینین موضوع گالری باز میشه، یا در قسمت گالری هم کلیک کنین، موضوع گالری باز میشه. در هر قسمت تصویر ما اینجا دیگه چی داره؟ لینک یا ارتباط. در اینجا هم کلیک بکنین، اما موضوع گالری به شما باز میشه، اما هدف ما این موضوع نیست، درست. خب میایم این موضوع را کار میکنیم در این قسمت که چطور بتونیم مثلا از این موضوع استفاده کنیم. شما میین این موضوع دیگه به این شکل کار کردین، تمامش چی میکنین؟ دیلیت میکنین. به این اساس اونجا ما تگ داریم به نام مپ، درست است. در این قسمت شما نوشته میکنین مپ و باز هم یک تگش چی میکنین شما؟ یک بار کلوز میکنین. در قسمت داخل تگ مپ اینجا دیگه ما موضوعی داریم به نام تگی که یعنی منبع یا سورس را میخوایم بالای ازی وارد بکنیم، اونجا دیگه به نام area است، درست است. area باز هم در اونجا دیگه به اساس شپ مشناسه و درست است، یعنی به اساس شپ باید اونجا کار بگیریم، درست. area shape equal double quotation، یعنی هدف ما بالای نیست. ای به کدام شکل شپ است و ای هم به کدام شکل. ای را ببینید به شکل رکتنگل است و ای همچنان به شکل سرکل است، درست. اینمی هدفش است، یعنی تو میخوایم مثلا بالای about کار میکنی یا بالای گالری، اونجا برش تعیین بکن. ما اول بالای رکتنگل کار میکنم، درست است. در این قسمت وقتی که شما شپ تعیین میکنین، به شما میگه که شپ شما چی است. اونجا شپ ما به شکل رکتنگل داره، درست است. برش میگیم که رکت، یعنی هدفش از رکتنگل. باز هم در این قسمت دبل کوتیشن و در اینجا دیگه موضوعی است، یعنی یک اتریبیوتی است بالای ایریا کار میشه که اونجا او را بشناسه که به کدام اساس است، یعنی در کدام موقعیت تو میخوایی. مثلا ما رکتنگل برش گفتیم، اما از اینجا تا به اینجا یعنی 4 زل از این مقدار یا اندازش به کدام شکل است تا که نمیجر برش راهنمایی بکنیم، بگیم که تا اینمی قسمت برای ما چی کنه، یعنی رکتنگل یعنی جای سلکت برای ما بندازه. ما از قبل اید اندازه گیری کردیم در قسمت پروگرام فتوشاپ. شما هم میتونید با توسط رولر ایده پس چی کنین؟ اندازه گیری کنین که چقدر موقعیت میشه، یعنی از 4 سمت. در این قسمت ببینین تگ است یا از اینمی تگ ما یکی از خواص ها یا اتریبیوت چی است به نام کوردز، درست. در این قسمت ایکوال دبل کوتیشن با کدام موضوع. در اینجا ما از قبل رو اندازه گیری کردیم، میگم که از نگاه ازی که 4 اطرافش است، از یک سمت ازی چون اندازه کردیم ما 420 میشه، درست است. اینجا شما کاما برش اضافه میکنین و دیگرش همچنان تا حدود 65 میشه و همچنان در این قسمت شما میکنین که 260 مثلا باشه، چون اندازه از او باید برابر بیاید در این قسمت، درست. باز هم میگیم که 230 باشه و بعد از این قسمت شما کی موضوع را اضافه میکنین، در این قسمت هم برش میگیم که دبل کوتیشن. در این قسمت کنترل اس آل دیگه ما همی ساحه را برش معرفی کردیم، یعنی از این سمت چقدر شده بود دور هم تعیین کردیم، از سمت راست، از سمت چپ و از سمت پایان و از سمت بالا، یعنی همون 4 زله که ما داریم در این قسمت، همون 4 زله برش
یعنی در کد راهنمایی کردیم که اینی زل طرف سمت چپ ما شما چقدر است یا راست و یا همچنان تاپ یا که پس دوباره مو داون یا پایانش. درست شما باز به اینمی اساس رو اندازه گیری کرده و اینجا تعدادش را ذکر میکنین. خب در این قسمت کنترل اس در اینجا هم یک رفرش بکنین. در اینجا کدام عملیه صورت نگرفته، کدام لینک یا ارتباط نداره. درست باز هم در اینجا باز بر شما معرفی میکنین، یعنی از تگ href برش میگین که کدام موضوع اونجا وارد شود. دبل کوتیشن ما موضوعی را کار میکنیم. البته اینمی بخش ما به نام چی است؟ گالری. باید که ما از قبل در این قسمت داشته باشیم، یعنی بخش گالری را. درست است. در اینجا هم برش میگیم که همون موضوعی را که ما میخوایم اینجا از به نام گالری. درست به این شکل .html یعنی اکستنشنش هم html است. دبل کوتیشن یک سلش در اینجا اضافه بکنین. کنترل اس یک رفرش بکنین به این صفحه تانه و در این قسمت ببینین هیچ کدام موضوع باز هم در اینجا لینک یا برقرار نشده برای از این موضوع. درست میم اول امیر کار میکنیم، بعدا باز به ترتیب اینمی اباوت هم کار میکنیم. در قدم بعدی که شما از اینجا میخواین این کار انجام بدین میگیم تا فی الحال کو یعنی امی کد یا تمام موضوعات ما درست است به این شکل. اما شما باز میایین در قسمت موضوعی که ما اینجا داریم به نام ایمیج سورس. در اینجا برش یک موضوع رو تعیین میکنیم که بعد از این قسمتی که شما انتخاب کردین امو سورس یا منبع ایمیجتون از کجا است، به کدام اساس بیاید. درست اینجا برش میگیم یوز استفاده که میکنیم ما از موضوع مپ. مثلا یوز مپ ما کدام نام داره، باز نامش در مپ اون در قسمت تگ مپ اونجا اضافه میکنیم. یوز مپ ایکوال دبل کوتیشن علامت نمبر. درست در اینجا برش میگیم فرض مثال ایمیج مپ مثلا. درست ایمیج مپ باز هم در این قسمت دبل کوتیشن شما اضافه میکنین و در این قسمت هم یک سلش اضافه میکنین به این اساس. اما باز میین در قسمت مپ در اینجا برش میگین که نیم مپ نیم تان ایکوال دبل کوتیشن با کدام موضوع، در اینجا کدام موضوع رو ذکر کردین به نام ایمیج مپ. درست به این اساس باز هم دبل کوتیشن و کنترل اس میکنین صفحه تان یک بار بیاین رفرش بکنین. درست به این شکل. حال در قسمت about ببینیم کدام لینک نیست یا در این قسمت یا در ساحات مختلف تصویر ما، اما وارد محیط گالری که میشیم ارتباط داره. درست سعی کنین در این قسمت ها هیچ کدام ارتباطی نیست در اینجا موضوع میبریم، اما با مجردی که داخل از این ساحه میشین ببینین به این شکل ارتباط پیدا میکنه. وقتی که بالا از یک بار کلیک بکنین موقعیت گالری را به شما باز میکنه. اگر ما اینجا کلیک بکنم ببینین به اینمی شکل، یعنی تنها اینمی ساحه را ما برش آدرس دادیم که اینمی جره برای ما با اساس لینک. حالا میتونین که بالای about هم استفاده بکنین. درست در اینجا اینمی کد از که ما اینجا ذکر کردیم این فقط انتخاب میکنیم کنترل سی، در اینجا دیگه برش میگیم کنترل وی. فی الحال اگر ما برش رکتینگل بگیرم ببینین در این قسمت کنترل اس میکنیم یک بار بین در اینجا. درست است در این قسمت بین کدام عمل یا اتفاقی رخ نمیده. درست به خاطری که ما اونجا رکتینگل که ایره انتخاب کردیم چون اینمی مقدار برش تعیین کردیم در اینمی ساحه است. درست یعنی همون عمل ما در اینمی ساحه است، در اینجا عمل کرده خدا نشان میده. درست اما در قسمت about باز شما میین دیگه ایره هم به اساس پروگرام فتوشاپ میشه که شما اندازه گیری بکنین سرکل یا موضوع شکل دایروی را که چقدر اندازهش است و بعد از این قسمت شما بین باز به این مقدارش یعنی هر مقداری را که اونجا اندازه گیری کردین علاوه بکنین. درست است. خب ما در اینجا میایم دیگه از موضوع رکتینگل استفاده نمی کنم. در این قسمت میگم او به شکل چی است؟ به شکل سرکل است. درست است. موضوع سرکل نوشته میکنیم در این قسمت چون به اساس شکل دایروی است. اما اینجا دیگه باز فرق میکنه. ببینید ما اگر کنترل اس بکنم در اینجا آیا کدام اتفاق رخ میده؟ اینجا نیست. اما اینجا کلیک بکنید اینجا باز هم هیچ کدام موضوعی نیست چون ما آدرس قبلی ما یعنی اعدادی که ما اونجا برش استفاده کردیم آدرس قبلی بالای شپ قبلی ما است. برای هم ما میایم میگم که او رو ما اندازه‌گیری کردیم که در این قسمت از 4 لحاظ یا از 4 سمتش اینجا تا حدود 105 شده و اینجا همچنان ما اونجا یادداشت گرفتیم که 148 شده و همچنان در این قسمت شما ببینید که البته 80 است. درست و در اینجا همچنان تا حدود 200 است و اینال گالری را اونجا بر از او آدرس نمیدیم چون اگر من کنترل اس میکنم در این قسمت یک رفرش میکنم اینجا هم لینک میگیره و اینجا هم ببینید این موضوع گالری است. کلیک کنین بخش گالری به شما باز میشه اما بالای
about از کلیک بکنین اونجا شکل دایروی گرفته، اما چی است؟ گالری را باز میکنه. باز هم شما در کدینگ مین در اینجا دیگه موضوع بعدی تانه که شما انتخاب میکنین البته چی است؟ about. شما در اینجا باز میین چی میکنین؟ میگین که about. درست؟ کنترل اس یک بار در اینجا بین یک رفرش بکنین. در این قسمت ببینین چوکاتش انتخاب میشه، اما موضوع گالری را به شما باز میکنه. در این ساحات دیگهش موضوع اینجا کار نمیکنه، درست؟ به این شکل. اما در این می ساحه که میشن موضوع گالری به شما باز میشه. و در این قسمت هم ببینین هیچ کدام عملی صورت نمیگیره، درست؟ اما با مجردی که داخل شکل دایروی about میشین اون موجب به شما سلکت میشه. به این شکل کلیک بکنین موضوع بخش about به شما باز میکنه. یعنی به این اساس یا به اینمی تکنیک شما میتونین که از موضوع بخش تگ مپ به اینمی اساس شما استفاده کنین، درست است؟ خب میبینیم موضوعات تمامش پس دوباره پاک میکنیم، یک تگ جدید یا درس جدید دیگه رو کار میکنیم. خب در این قسمت ببینین به این اساس ما تمام این موضوعات پاک میکنم. و اینجا یک موضوع داشتیم ما به نام image source. در این قسمت هم ما میتونستیم که فرض مثال بیاریم یک تصویری را اونجا انتخاب بکنیم. در این قسمت ببینین من یک رفرش بکنم به این اساس قرار میگیره. یعنی اگر در این قسمت شما بیاین مثلا یک تصویر دیگه را اگر خواسته باشین اینجا هم میتونین، یعنی کدام مشکل نداره. اگر باز ما بیایم در این قسمت مثلا بگیریم که فرض مثال در اینجا ما یکی از ویدیوها را دارم. خب در این قسمت میایم و اگر برش میگم که مثلا یک نکته یا دات mp4، درست؟ کنترل اس یک بار رفرش بکنین. اینجا کدام موضوع از ویدیو بر ما باز میشه، ببینید که باز نمیشه، درست است؟ باز ما میتونیم که بیایم از بخش کار بگیریم که در این قسمت درست است برش انتخاب بکنیم که ویدیو را چطور ما بتونیم وارد محیط HTML بسازیم. خب یک تگ جدید را باز میکنیم که embed، درست است؟ باز هم src source equal double quotation یک dot mp4 double quotation control s یک بار صفحه دم رفرش بکنید به این شکل قرار میگیره، درست است؟ خب در اینجا میایم مثلا ما در اینجا اگر خواسته باشیم که از اتریبیوتش استفاده بکنیم، چون اونجا ویدیو را میخوایم که مثلا سایزش در این قسمت بسیار کوچک است اما زیاد قرار بگیره، درست است؟ در اینمی جا باز شما میین از موضوع ود و هدش هم استفاده میکنین. ما برش میگیم که ودش همچنان باید باشه تا حدود مثلا 300. کنترل اس در اینجا یک رفرش بکنید. فلحال میگیم درست است و اینجا همچنان میگیم که هدش هم باشه تا حدود فرض مثال 400. کنترل اس یک بار بیاین در اینجا یک رفرش بکنیم، درست؟ به این شکل قرار میگیره. و اگر خواسته باشیم که شما اینجا را یعنی بر سایزش بیشتر بگیرین تا حدود مثلا 600، کنترل اس باز اونجا ببینید که به این شکل یعنی بزرگ میشه، درست است؟ و همچنان در اینجا اگر برای بگیریم که 400 نمیگیم تا حدود 100 باشه، ببینیم که به کدام شکل میشه. یک رفرش بکنیم ببینیم میله سایزش بالا، یعنی موضوعات هم کار میکنه، درست؟ به این اساس. و اگر خواستین پس دوباره به حالت نرمال تا حدود 300 بگیریم، در اونجا دیگه به این شکل قرار میگیره. یک موضوع اگر خواستین شما مثلا پس ایره میخواین که از بین ببرین، چون عوض از اگر یک تصویر ضرورت میشه میتونید که شما هم تصویر انتخاب بکنید. در اینجا ببینین تصویر ما هست پی، درست؟ یعنی که باز نامش پی است و اکستنشنش هم جی پی جی است. اینجا برش میگیریم که پی و اینجا هم برش میگیریم که جی پی جی. کنترل اس یک بار در اینجا یک رفرش بکنید، تصویر به شما قرار میگیره، ویدیو هم قرار گرفت و تصویر همچنان. اگر خواستین یک فایل mp3 را بیارین، یک .mp3 اکستنشنش، درست؟ اینجا برش میگیم که 1 و اینجا هم اکستنشنش نوشته میکنین که mp3. کنترل اس یک بار رفرش بکنین، ببینین به این شکل اینجا دیگه این موضوع هم به شکل آدیو قرار میگیره. و اگر شما احیانا از این قسمت نمیشه یعنی کار نمیکنه و یا که فرض مثال اینجا امی میوزیک ها یا که
فایل هایی که به شکل ویدیو است تمامش از اینجا از بین میره. باز شما چیکار میکنین؟ مثلا در این قسمت میایین بخش هر ویدیویی که شما ضرورت داشته باشین، درست است؟ ما در اینجا میایم، خب مثلا در اینجا میبینیم این موضوع رو انتخاب میکنیم، درست است؟ رینیم میکنیم، میره یک نام برش میتیم مثلا زی، درست است؟ بعد از او هم در این قسمت شما میرین در اینجا یک بار در قسمت پروپرتیز و اینجا آدرسش مکملش چی میکنین؟ شما انتخاب میکنین، کپی میکنین، درست است در اینجا. و باز هم یک بار ببینیم که البته کدام فرمت است، ببینیم MP4. و در قسمت کدینگ هم میایم در اینجا برش میگیم که یعنی قبل از این موضوع کنترل وی اینجا قرار میگیره، باز هم یک بار چی میکنین شما در اینجا بکسلش و در اینجا میگیم که سی است و فرمتش همچنان است MP4. کنترل اس میکنین، در اینجا بیاین یک بار صفحه تان رو رفرش بکنید، به این شکل قرار میگیره، درست است؟ به اینمی اساس میشه که شما از یک آدرس دیگه هم در اینجا یک ویدیو رو فرمتش اضافه بکنین و همچنان توسط اینمی امبد شما میتونین که سورس یا منبع چی استفاده بکنین، ویدیو باشه، آدیو باشه مثلا، و یا همچنان که در اونجا به اساس پیکچر باشه. به اینمی اساس میشه که شما او را وارد صفحه وب پیج تان بسازین، درست؟ به اینمی اساس و همچنان از نگاه ویدیو هیدش هم میتونین شما رو تغییرات بالایش اضافه بکنین. خب تا اینمی قسمت موضوع درس امروزی ما کفایت میکنه. شما رو به خداوند یکتا بگذارم، موفق و کامیاب باشید.